سلام و احوالپرسی به همه. خوش اومدید به یه خلاصه فیلم جذاب دیگه از چنل فکت تایم. داستان فیلم در مورد یه پسر حوله که به خاطر 200 گرم گوشت زمان و مکان رو به هم وصله پینه میکنه. یعنی پسره دیوس قشنگ کاری میکنه که مطمئنم هر کی ویدیو رو تا آخر ببینه میگه آجی بیا من خودم یه دور بهت بدم، فقط بیخیال این کارات شو. فیلم با این حوالخان به اسم تیم شروع میشه. اون با پدر مادرش و خواهر کوچیکترش کاترین زندگی میکنه. تو صحنه بعدی میبینیم که تیم به همراه دوستش جی توی مهمونی هستن. بعد میبینیم که کاترین با مردی به نام جیمی آشنا شده. این طرف هم یه دختر بلوند به تیم علاقه نشون میده و آخرای مهمونی تیم میخواد بهش نزدیک بشه و اونو ببوسه که یهو دختره باهاش دست میده. بیا حول بازی از همین الان شروع شد. دیوس همون ساعت اول میخوای طرفو ببوسی؟ روز بعد بابای تیم اونو صدا میکنه تا باهاش حرف بزنه. اون به تیم میگه یه راز خانوادگی رو میخوام بهت بگم. ما توانایی سفر به گذشته رو داریم. تیم میگه آجی اسکلمون نکن، حرفتو بزن. باباش میگه باور نمیکنی؟ برو توی یه جای تاریک مثل کمد دستاتو کنارت مشت کن، چشاتم ببند. رو جایی که میخوای باشی تمرکز کن، بعدش اتفاقی که میخوای میفته. تیم با شک و تردید این کارو میکنه. اون به مهمونی دیشب فکر میکنه و با تعجب خودشو با همون لباسات و مهمونی میبینه. وقتی آخر مهمونی میشه، تیم دوباره پیش اون دختر بلنده میره. ولی این دفعه دیگه خیلی مطمئن اونو میبوسه و کمی بعدم به زمان حال برمیگرده. پدرش میگه من تا حالا برای پول و شهرت ازش استفاده نکردم، تو هم این کارو نکن. تیم تصمیم میگیره واسه حوالبازیاش و مخزنی و اینا ازش استفاده کنه و دقیقاً از همین جاست که داستان اصلی شروع میشه. رفقا اگه تا اینجای ویدیو اومدید لطفاً با لایک کردن ویدیو و سابسکرایب چنل از من حمایت کنید. دمتون گرم. خلاصه تابستون میشه و یکی از دوستای کاترین که اسمش شارلوته میاد دنبالش که یه سفر کوتاه برن و آفتاب بگیرن. جونم به شارلوت، خدایی خیلی حقه. تیم از شارلوت خوشش میاد. شارلوت از تیم میخواد پشتش کرم بماله. تیم که حسابی هول کرده کرم و محکم فشار میده و کل کرم میریزه پشت شارلوت. بعدش هم از خجالت فرار میکنه، میره تو کمد که دوباره به این لحظه برگرده. این بار با احتیاط شارلوت رو کرم مالی میکنه. روز آخر سفرشون تیم تصمیم میگیره احساساتشو به شارلوت بگه و باهاش باشه. خدای شارلوت اگه قبول کنه خیلی شوته. تیم حرفشو میزنه ولی شارلوت میگه دیر گفتی داداش، یکی دیگه مخمو زد. تیم به گذشته سفر میکنه و قبل از اینکه مخ شارلوتو بزنن احساساتشو بهش میگه. اونم میگه تا روز آخر سفر صبر کن، باید فکرامو کنم. روز آخر سفر میشه و جواب شارلوت منفیه. تیم چند بار دیگه به گذشته سفر میکنه و از شارلوت میخواد باهاش باشه، اما شارلوت قبول نمیکنه. تیم میفهمه که با رفتن به گذشته رو احساسات کسی نمیتونه تغییر ایجاد کنه. خلاصه بعد از تعطیلات تیم به لندن میره تا پیگیر شغل وکالتش بشه. اونجا با یکی از فامیلاشون به اسم هری که نمایش نام نویسه زندگی میکنه. تیم توی شرکت حقوقی شروع به کار میکنه. در حالی که تیم مدام دنبال دوست دختره، ولی شانس باهاش یار نیست و 6 ماه بدون هیچ چشمانداز عاشقانه‌ای میگذره. یه شب که حسابی زده بود بالا، به همراه جی میره به جایی که میتونه با دخترها توی یه جای تاریک رابطه داشته باشه. اونا با دو تا دختر به اسمای مری و جوانا ملاقات میکنن. تیم با مری و جی با جوانا رابطه برقرار میکنه. کارشون که تموم میشه، بیرون همدیگه رو میبینن و تیم حوالبازیش گل میکنه و هر طور بود شماره مری رو میگیره و با خوشحالی به خونه برمیگرده. اون میبینه هری ناراحته چون روی صحنه بازیگرش دیالوگش یادش رفته و نمایش خراب شده. تیم به زمان گذشته میره تا بازیگره بتونه دیالوگاشو بگه و همینطورم میشه و نمایش به خوبی پیش میره. ولی مشکل جدیدی به وجود میاد. شماره مری تو گوشی تیم نیست، چون به قبل از شماره گرفتن رفته بود. تیم به اون محل میره تا مری رو ببینه، ولی دیگه فایده نداره. روز بعد تیم توی روزنامه میبینه که مری یه آگهی نمایشگاه داده. تیم به نمایشگاه میره و اونو میبینه. اونا دوباره خودشونو به همدیگه معرفی میکنن. تیم پیشنهاد دوستی میده ولی اون میگه دوست پسر داره. تیم شروع به تحقیق میکنه درباره اینکه دوست پسر مری کیه و چه جوری باهاش دوست شده. وقتی تمام اطلاعاتی که میخواست رو به دست میاره، به گذشته سفر میکنه تا روند اتفاقات رو تغییر بده. دیوس حول به خاطر 200 گرم زمان و مکان رو به هم دوخته. حاجی بیا من خودم واقعا یه دور بهت میدم، بی خیال شو.
خلاصه اون تو مهمونی ظاهر میشه و خیلی قبل از اینکه دوست پسر آینده مری بیاد میره پیش مری و سر حرفو باهاش باز میکنه. اوضاع به خوبی پیش میره و اونا مهمونی رو ترک میکنن. اونا میرن بیرون شام بخورن چون تیم میترسه پسر بیاد و مخ مری رو بزنه. اونا بعد از شام به خونه تیم میان و با هم دیگه عشق بازی و اینا میکنن، ولی تهش به رابطه ختم نمیشه. تیم که میبینه به رابطه ختم نشد، زمانو به عقب میاره و این دفعه مری رو راضی میکنه که بذاره درش. اونا هر روز رابطهشون بهتر میشه و تصمیم میگیرن با هم زندگی کنن. مدتی بعد تیم به یه نمایش میره و اونجا شارلوت رو با دوستش میبینه. تیم میره پیششون و باهاشون صحبت میکنه. شارلوت میگه از اینکه پیشنهادش رو رد کرده پشیمونه و میخواد اونو بیشتر بشناسه و اونو برای شام دعوت میکنه. بعد از شام شارلوت اونو به خونش میبره و میخواد باهاش رابطه برقرار کنه، ولی تیم از اونجا میره. یعنی باورم نمیشه این حول پیشنهاد شارلوت رو رد کرده باشه. تیم با خودش میگه من عاشق مری ام و میره خونه. مری تو رخت خواب بود. تیم بهش پیشنهاد ازدواج میده و اونم قبول میکنه. تابستون اونا به خونه پدر مادر تیم میرن. مدتی بعدم خبر بارداری مری رو به خانواده میدن و همه خوشحال میشن. چند ماه بعد دختر اونا به دنیا میاد. اونا وضعیت مالیشون کمی به هم ریخته، ولی تیم میگه خوشحالی خانوادهش مهمترین دارایی اونه. تیم دیگه حاضر نیست تو زمان سفر کنه چون میگه از هر لحظه زندگیش داره لذت میبره. بعد تولد دخترشون رو نشون میده که همه هستن بجز خواهرش کاترین. کمی بعد دوست پسر کاترین میاد و میگه کاترین مست بود، به خاطر همینم با ماشین تصادف کرده. تیم بلافاصله به کمد میره و کاترین رو از تصادف نجات میده. تیم تصمیم میگیره کاری کنه کاترین با دوست پسرش که اکثرا با هم دیگه مست میکنن کات کنه. اون راز سفر در زمانو به کاترین میگه و اونو به موقع قبل از دوستی با دوست پسرش میبره. اونجا میبینن که دوست پسرش داره به یه دختر دیگه ابراز علاقه میکنه. اونا به زمان حال میان و کاترین رابطش رو با دوست پسرش تموم میکنه و فیلم همینجا به پایان میرسه. رفقا خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودید. لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. دفعه بعد با یه فیلم جذاب دیگه میبینمتون.